سلام علیکم، درم یه ذره شده بود واسه تون. ببخشید من دست خالی اومدم. من تو سلول داشتم با حسیر برای شما یه خرس درست میکردم بیارم براتون، بعد یه اومدن گفتن خرس دستته بذار زمین بیا کارت دارن که اومدن. اوضاعت خوبه تو زندان؟ آره عالیه، خوبه. همه به بیگناهی من پی بردن. من میتونم برم؟ نه ایزم حالا کار داری. گفتن آژانس منتظرمه. چند تا شکایت جدید داری؟ من آزارم به مورچه هم نمیرسه. خانم ساناز اردستانی ازت شکایت کرده به جرم اقفال و فریب. نه دروغه، اون مادرش از اول با من لج بود. بس میشناسیش؟ نه به جرم مادرم نمیشناسمش، چهرهش آشناست ولی من هر چقدر نگاه میکنم خاطرم نیست دقیقا. بهشون گفته بودی دکتری تو کانادا زندگی میکنی، قصدت ازدواجه. یه توضیح بده. راجع کدومشون؟ تو دکتری؟ من عاشق این بودم دکتر بشم، همه تلاش خودم کردم. خب امکانات یه خوره نبود ولی این از شایستگی من کم نمیکنه. تو کانادا خونه داری؟ کانادا نه، 20 متری کوکاکولا یه 30 متری داشتم قبل از اینکه بیام اینجا، فروختمش پرایتش کردم. به دخترم که وعده ازدواج دادی؟ بد کردم خواستم ازدواج کنم، بد کردم خواستم تشکیل خانواده بدم. آقا من بد کردم خواستم آدم بشم، اشکالی داره؟ من باید به کی جواب بدم؟ این آخه هیچ صرف خانوادگیه. تو مگه زن نداری خودت؟ زن چرا، یه دونه دارم. اون روزی که رفت بودم خواستگاری یادم نبود، تو یادم اومد زن دارم، زدم زیر همه چی. شکایت کردن که به عناوین مختلف ازشون پول گرفتی و اخاذی کردی. من پول نگرفتم، خودشون خرج میکردن. شما نیا کن یه کیس هلو افتاده بود تو دامنشون، خب خرج میکردن دیگه. شما خودتون دامادتون کانادا باشه دکتر باشه خرج نمیکنین؟ چرا؟ من برم پس، دست شما در نکن. چند تا خانواده و نیروی انتظامی هم ازت شکایت کرده که به عناوین مختلف و جعل عنوان ازشون اخاذی کردی. آقا ببین سوء تفاهم تا کجا میره، فکرشون کجا رفته، اشتباه کردن. من یه روز تیپ سب زده بودم با بوت مشکی، رفتم پارک، بعد اونجا یه صحنه هایی دیدم خیلی بدجور بود، یعنی من قلبم درد گرفت. بعد خود دختر و پسر رو دورم جمع شدن گفتن آقا ناراحت نباش، ما دختر خاله ایم پسر خاله ایم دیگه. تا هم ازشون پول گرفتی؟ خیلی اصرار کردن، من ازم پول نمیخواستم. من گفتم آقا اگه من قلبم درد گرفته به خاطر وظیفمه، چیز نیست. همینطوره. 150 همینطوره. بانک مرکزی هم ازت شکایت کرده که با جعل مهرشون از بانک وام گرفتی. کدوم جعل؟ طبق نظریه کارشناس مهر بانک مرکزی پای صفحه وامت جعلی بوده. جعلی بوده؟ عجب نامردیه. من جلو بازار خریدم مهر رو، یارو میگه به جون بچه‌م اصله. آدم به هیچ کی دیگه نمیتونه اعتماد کنه. مهر بانک مرکزی جلوی بازار خریده. بله تجریش هم هست ولی اونجا خیلی گرونتر حساب میکنم. بلند شو از جلوی چشم برو. چشم دست شما در نکن، فقط یه 20 تومن اگه خدمتون هست دستی به من بدین، من پول آژانس حساب میکنم، خونه برسم کارت به کارت میکنم واسهتون. گفتم از جلوی چشم برو. آن سلول نوکر جام چشمار، باید برم این خرسرم درست کنم واسه تون بیارم. فقط شما خودتون پیگیر این بیگناهی من باشین دیگه، دست شما در نکنه. باشین یه آبر بخورم بفهم. نمیخوری جام.